سلام، امیدوارم که صدای ما الان خوب بیاد. تو فضای بازیم، یه مقدار محدودیت اینترنت داریم. امروز هوا خوب بود، بعد از چند روز گفتیم بیایم بیرون و این لایو رو بیرون بگیریم. دوست آلمانی من اسمش جردنه. بیاد 24 سالشه و آلمانی اصیله. 24 سالشه. امروز قراره پیش ما باشه. بعد دوستانی که احیانا سوالی دارن میتونن اگه جوون آلمانی 24 ساله هر سوالی تو هر زمینه‌ای دارن میتونن بپرسن و دوستمون جوابگوه. منتظر باشیم اول چند تا از دوستان بیان و شروع کنیم. اینجا 4-5 روزی بود که فقط بارون میومد، هوا هم خیلی سرد شده بود، ولی الان ببینید که یه جای خیلی خوب اومدیم بغل دریاچه نشستیم. هوا هم خوبه و اون 4 روز بارندگی رو داریم همچین درش میکنیم، رد کنیم بره. خب دوستانی که الان وارد شدن اولا خوش اومدن، دوما 2 دفعه رو صفحه بزنید اینجا لایک بخوره، من ببینم که شما هستید. اعلام حضور کنید ببینم کیا اومدن. هواپیما بره بعد لایکاتون رو ببینم. یه خورده که بگذره دوربین و لپتاپ میچرخونیم، شما ببینید که ما الان کجا واسطیم. تو دورتموند یه دریاچه به اسم فونیکسه، دریاچه مصنوعیه ولی خیلی بزرگه و خالی از لطف نیست آدم بعد از ظهر بیاد. صدا خوبه؟ نمیدونم با اینترنت بیرونم صدا و تصویر چک بکنید به من بگید لطفاً. منتظریم دوستان همه بیان. الان لایک فقط یه دونه زدید کمه ها. 2 دفعه بزنید رو صورت من. Müssen wir ein bisschen warten erstmal. Da kommen wir ein paar. Wir haben gerade angefangen. Kurz warten. بیایید دیگه، میخوام برم بستنی بخورم. رو هر کدوم این 2 تا صورت 2 تا اینطوری بزنید لایک میشه ها، یادتون نره. ببینم انتخابتون کدومه. منتظریم بیایید بیایید. Muss man eigentlich deine Sprache mal beibringen. اینجا بغل دست ما این اردک‌ها اومدن نشستن دارن چرت میزنن. همچین آفتاب دم غروب و دارن لذت میبرن ازش. ما هم اینجا نشستیم منتظر شماییم. خب دیگه کم کم شروع کنیم دیگه. اون پایین دست راستتون شروع کنید به نوشتن، اعلام حضور بکنید ببینم کیا اومدید. هلو، سلام پانیز جان، همیشه اولین نفر باشه. آفرین. سلام سلام. یکی رو نفهمیدم. سلام به زبون ترکیه هاردان بردم گل میشن. من ترکی متوجه نمیشم، یکی برام ترجمه کنه. اینو فهمیدم که یعنی سلام. خوش اومدید همتون. سلام علیکم. علیکم السلام. ویلدان خوش اومدی. خوش گلدی ویلدان. درست گفتم؟ خوش گلدی رو درست گفتم؟ سلام سلام. خوش گلدینیز. خوش گلدینیز.
Du musst auch Türkisch lernen. Ja, ich nehme mal einen Intensivkurs bei dir oder so. Wie geht es dir? Mir geht es gut, mir geht es gut. Danke, danke. Wie geht es dir? Pinar. Hoş bulduk. اوه چقدر زبان ترکی سخته. ولی لایک هم به جای برنامه دیگه نه، دو تا اینطوری بزنید رو صورت ماها لایک بشه ویدیو. متشکرم، منم متشکرم. خب حالا هی همتون خوش اومدید، همتون خوش اومدید، خوش گلدینیز، همتون سوال بپرسیم. من چون خودم این ترکی ها رو متوجه نمیشم وقتی می نویسن نمیتونم جوابم بدم و اصلا نمیتونم بخونمشون. آکلا بارانیم گلچک بیرازدن، بقیه‌شو نمیتونم بخونم. بله پانیز خانم، شما از مهمونای ترکمون برای مهمونای ترکمون ترجمه بکنید و پذیرایی کنید. منتظریم که دوستان فارسی زبونمون هم الان اعلام موجودیت کنن و سوال شروع کنن به پرسیدن. لایک یادتون نره. اینجا ببخشید ما تو فضای بیرونیم، یه مقدار سر صدای حالا دور و برمون هم خیلی آمدن نشستن سرفه میکنن، صداهای مختلف میاد. گوتن تاگ عبدالله، گوتن تاگ، ویلکومن، هرسیش ویلکومن. گوتن تاگ آپو. In welchem Land bist du, Abdullah, momentan? Wie geht's? Mir geht es gut. Wie geht es dir? Super. Wie alt bist du, Abdullah? به جای اینکه شما سوال کنید ما داریم سوال میکنیم. Wir stellen die Fragen an den Chat. Ich bin Mannheim. Ach so, bist du in Mannheim? Ich bin in Dortmund. Und ich bin über 40 Jahre. Mein Freund ist... Ich bin 24. 24 Jahre alt. Wildos. نمیدونم یعنی چی. Ja, mein Freund ist schön, sehr schön. Ah, danke schön. Kann ich nur zurückgeben. Zweimal tippen in der Mitte, dann bekommen wir eine rote Herz. Ich bin momentan in Dortmund, aber ich komme aus dem Iran. Und mein Freund ist aus Dortmund, Deutschland, hier geboren. Originale Deutsche, hier Originale geboren. Deutsche. Originale Deutsche, genau wie ich. Genau. Oh, nochmal دوباره پانیز دونیت زد، دستت درد نکنه. من اصلا هر شب میام توی دونیت بزن برای من. دستت درد نکنه. انشالله الگویی باشی برای همگان. پانیز پینر تو نمیفهمی ولی مرسی. نه داشتم سن و سال این دوستمون عبدالله رو میپرسیدم که کجای، گفت من الان تو مانهایمم و پرسید که شماها چی. منم سن و سال خودم و دوستم رو گفتم و گفتم که این
اورگینال دویچه، یعنی دویچه واقعیه، آلمانی واقعیه. Alles meine Freund. Where is dein Freund? کجا این دوستان ایرانی ما؟ سلطنت افتاده دست بر بچهای ترکیه ها. sind fast alle auf Türkei, von Türkei. Ja. Die türkische Mann ist auch in Mannheim. Sowieso, wenn jemand in Deutschland ist, hat keine Frage von dir. Na, ich merke schon, die kennen alles. یکی این دوستان به ما بگین آپو ترکی چی میشه ای دارید مینویسید؟ اسمشه. آخه من اینجا دیدم نوشته عبدالله اردوغان، فکر کردم که این آپو مثلا یه کلمه ایه که هی دارید میگید اسمشه. پس شما میگید آپو، ما هم آره، ما هم بهش میگیم آپو. این ببر ویگت آپو. کجایید برای بچه های ایرانی؟ خب من یه کوچولو از این یه اردکی اینجاست همینطور داره ازش خون میریزه، پاش زخمی شده داره خون میاد، بنده خدا اصلا حالم گرفته شد. من فکر کردم اول یکی نوشیدنی خورده ریخته اینجا، ولی الان میبینم که نه، پاش زخم شده و هر جا میشینه یه گله خون میریزه اونجا. متاسفانه خیلی بد بود، خیلی بد. خدمتتون عرض کنم، ببخشید صدای اردکا داره میاد. بریم شروع کنیم کم کم یه اطلاعاتی از این دوستمون بگیریم. اوکی. Jetzt du hast 30 Sekunden Zeit. Sag du wer bist du? Was machst du? بهش گفتم الان 30 ثانیه وقت داری که بگی کی هستی، چیکار می‌کنی. Hallo, ich bin Jordan, ich bin 24 Jahre alt, komme aus Dortmund, bin gebürtiger Deutscher. Ich arbeite in einem Autohaus, im Ersatzteillager. Ja. Stopp. Übersetzt erstmal. میگه که من جردنم، 24 سالمه، 24 هست. 24 سالمه و از تو شهر دورتموند زندگی میکنم، آلمانیم و توی آتوهاوس، توی شرکتی کار میکنه که نمایندگی ماشین‌های توی دورتموند حداقل به اسم ابینگ هاوس که نمایندگی ماشین‌های فورد و این اون نگفت، من خودم اضافه میکنم، فورد و خدمت شما عرض کنم هیوندای و اوپل و اون نخبه است اوپل و هیوندای، این سه تا ماشین و شورولت. شورولت nicht mehr zum Glück. قبلا شورولت هم بود، الان دیگه میگه خوشبختانه دیگه شورولت نیست، انقدر ماشین افتضاحیه. اونجا کار میکنه تا قسمت قطعات یدکی. من خودم همیشه هر موقعی برای سر کارم نیاز به لوازم یدکی دارم همیشه به این زنگ میزنم و میرم ازش تحویل میگیرم. Die haben geschrieben, herzlich willkommen und ich freue mich. Ja, vielen Dank. Ich freue mich auch. اینم ایشون هم میگه منم خوشبختم پانیز. خب hast du Freundin oder Frau? Ich habe eine Freundin seit 2 Jahren. پرسیدم که آیا همسر داری یا دوست دختر داری؟ میگه من دوست دختر دارم، الان 2 ساله. متاسفانه خبر بد برای دوستان. بعد میگه الان 2 ساله که دوست دختر دارم. Sagst du mir bitte, bist du zufrieden von deiner Arbeit? از کارت راضی هستی؟ Ja, auf jeden Fall. Also es macht mir eine Menge Spaß, muss ich sagen. Gerade auch mit den Kunden zu agieren. Dadurch habe ich dich auch kennengelernt. Deswegen, nein, Arbeit macht mir auf jeden Fall sehr viel Spaß. میگه کار برام حالت تفریح هم داره و من راضی هستم. ضمنی که با مشتری کنده یعنی مشتری و با مشتریای زیادی سر و کار دارم. از همین سر و کار داشتن با مشتری‌ها بوده که با تو هم آشنا شده، یعنی با من آشنا شده. خب nächste Frage jetzt fragen wir. welche Schulabschluss hast du? چه مدرک تحصیلی رو داری؟ Fachabitur. فاخ آبیتور مثل مدرک
دیپلم فنی حرفه‌ای خودمون میمونه، مثل دیپلم فنی حرفه‌ای ماه. Und hast du wegen deiner Arbeit auch Ausbildung gemacht, oder? Genau, ich habe eine 3-jährige Ausbildung als Fachkraft für Lagerlogistik gemacht. Genau, geht 3 Jahre lang. Du hast am Ende eine praktische Abschlussprüfung und eine schriftliche. پرسیدم که برای کارت آیا دوره کارآموزی گذروندی؟ میگه بله، من یه دوره کارآموزی 3 ساله گذروندم و وقتی که مدرکش رو در انتها گرفتم dann das ist Ebbinghaus ist deine erste Arbeitsplatz. Genau, ich habe damals die Ausbildung da angefangen, 3 Jahre lang. Und dann wurde ich da übernommen. آها، تو همون این نکته، این قسمت شاید اون دوستانی که پریشب توی اون لایومون بودن در ارتباط آسپیلونگ پرسیدن براشون جالب باشه که آسپیلونگش رو با همین شرکت آتو هاوس، همین ابینگ هاوس، با همین شرکت گذرونده آسپیلونگش رو و وقتی دوره 3 سالش تموم شده همینجا استخدام شده و همین تو این شرکت مونده، الان داره به صورت رسمی اونجا کار میکنه. یه خورده وایسیم دوستان سوالی رو بپرسن، من ادامه بدم. خب یه سوال دیگه. Nächste Frage. Was denkst du über die Ausländer? من سوال کردم در ارتباط با خارجی‌هایی که اینجا هستن چه نظری یا چه فکری می‌کنی؟ Also ich bin Ausländern immer offen gegenüber. Verstehe mich auch gut. Ich habe auch viele ausländische Freunde, muss ich sagen. Solange sie sich gut integrieren und auch arbeiten gehen. Weil es gibt für viele, ja, die kommen nach Deutschland und wollen nicht arbeiten, ja, und wollen sich eigentlich nur auf unsere Kosten ausruhen, kann man sagen. Okay. میگه من خیلی موافقم خارجی ها، به هیچ عنوان در مقابلشون نیستم، اینکه همشون خوش اومدن در صورتی که وقتی میان اینجا اینتگره بشن، خوب اینتگره بشن، یعنی خوب ادغام بشن توی جامعه آلمانی و سازگار بشن با قوانین و فرهنگ آلمانی و علاوه بر اون کار بکنن، چون خیلی ها هستن میان اینجا و فقط میخوان که با پولی که توی آلمان وقتی کار نمیکنن بگیرن، فقط میخوان که اون پوله رو بگیرن، اصلا اینجا نمیخوان که کار بکنن و تن به کار بدن. نه تنها حالا این دوست من، بلکه خیلی از آلمانی‌ها دقیقاً نظرشون همینه، میگه اوکی خارجی هستی یا از هر جایی هستی اوکی بیا، مشکلی نداره، ولی با خودتو با نه حالا فرهنگ، با قوانین اینجا حداقل وفق بده. اگر قانون اینجا چیزی هست به اون احترام بذار و از اون مهمتر وقتی اینجا شما کار میکنید کلی باید مالیات بدید. این مالیات خرج کسانی که بیکار هستن میشه، خرج کسانی که خرج همه چی میشه در اصل، هر هزینه‌ای که دولت داشته باشه، به خاطر اینکه آلمان منابع طبیعی نداره، پس تمام هزینه‌ها برای ساخت و ساز کشور از مالیاته و 1% از این مالیات میره بابت حقوق کسانی که کار نمی‌کنن، از کار افتاده هستن یا هر چیز دیگه‌ای. برای همینم متاسفانه خیلی هستن پیش میاد خارجی‌ها که میان اینجا هیچ مشکلی هم ندارن ولی کار نمی‌کنن که پول بیکاری رو بگیرن. سلام بر خانم زهره خانم، هالو بر شما. کم مونده این اردکا بیا ما رو بخورن دیگه الان اینجا. بریم برای سوال بعدی. دوستان تعداد لایک همون به تعداد کسانی که الان داخل لایو هستن خیلی کمه ها. یه 2 تا دونه بزنید رو این صورت یا این صورت یا این صورت، 2 تا دونه بزنید، بذارید یه قلب قرمز بیاد بالا. خوش اومدید، خوش اومدید. پینار و پانیز، زهره، اینا همه تو خوش اومدید دیگه. سوالاتون منتظرم بخونم. کی میگه قرمه سبزی؟ ساک مال قرمه سبزی. Was? قرمه سبزی. Qurme Sabzi. قرمه سبزی. Das ist spezielle persische Essen. Ja. Du musst einmal das probieren. Ist lecker? Ja? Ich komme zu dir, wenn du mir das kochst. Ja, Dann ich bin sage dabei. dir. Musi hat auch einmal gesagt, ich brauche das probieren. Ja. Er hat ihm einen YouTube-Kanal das gesehen, türkischer YouTube-Kanal. Dann habe ich das gekocht, dann mitgebracht, hat probiert, dann sagt er, ist besser, gut.
Wenn du das gut میگه machst, komme ich خیلی gerne خوب. vorbei. دقیقاً میگه که میخوام من میگه قرمه سبزی چیه؟ گفتم یه غذای خیلی عالی ایرانیه و میگه که دوست دارم که امتحانش بکنم اگه که میگه اینقدر خوشمزه است. گفتم که اوکی درست کردم. این دفعه من قرمه سبزی هم حرف نداره، اگه براش حرف در نیارن قرمه سبزی من حرف نداره، درست میکنم و این دفعه براش میبرم. من یکی دیگه از همکارم که ترکه، اونم اتفاقا یه بار توی کانال یه یوتیوبر ترکیه‌ای دیده بود که رفت بود ایران و قرمه سبزی رو امتحان کرد و خیلی خوشش اومده بود و من براش درست کردم بردم، خیلی حال کرد. نسبت در ارتباط با خوردن. در ارتباط با خوردن چیه؟ موقع خوردنش. در ارتباط با خوردن کجا اومد برای من؟ خب بریم برای بعدی. سوال بعدی. سلام بر خانم مسیحا، خوش اومدید. بله قرمه سبزی غذایی که همه دوست دارن، اینو همه میدونن، همه قرمه سبزی همه دوست دارن. Willst du irgendwann von Deutschland raus? بهش میگم که میخوای یه روزی از آلمان بری؟ Das ist eine gute Frage. سوال خوبیه. Ich sag mal so, in Deutschland hat man natürlich viele Vorteile, was so gerade auch Krankenkasse und sowas angeht. Was natürlich am meisten stört, kann man sagen, ist das Steuersystem. Mhm. Dadurch, dass ja dann die Hälfte von einem Gehalt gefühlt weggeht. میگه که سوال خوبیه. آلمان خیلی فورتایل داره، آلمان خیلی چیزای مثبت و خوب داره و این چیزای مثبت و خوب مثلا بیمه های درمانیش، مثل اینجور چیزا باعث میشه که آدم دلش بخواد همیشه اینجا بمونه، ولی چیزای هم بدی هم داره، مثلا میزان بالای مالیات. گفتم که مالیات اینجا خیلی میگیرن، میگم حدوداً نصف، مخصوصا اگه شما مجرد باشید، ازدواج رسمی نکرده باشید، حدوداً نصف اون حقوقی که میگیرید به عنوان مالیات میره و این خیلی بده دیگه، خیلی بده. چون من الان خودم 30% حقوقم بابت بیمه و مالیات و بازنشستگی اینجا هر ماه کم میشه. یاد راست میگه خیلی زیاده. wegen Steuer willst du raus oder nicht? Wenn Land Beispiel sag mal welches Land ist besser als Deutschland? گفتم به خاطر مالیات مثلا آیا واقعا میخوای یه روزی بری یا نه؟ یه کشور خوب، چه کشوری بهتر از آلمانه؟ Ich sag mal, das wäre jetzt der einzige Nachteil, der mir jetzt spontan einfällt. Ansonsten bin ich hier in Deutschland allerdings sehr, sehr glücklich und würde wahrscheinlich auch nicht weggehen, allein wegen Familie und Freunde auch nicht. Weil ich da schon in dem Sinne sehr gebunden bin mit Familie und Freunden. Aber du hast mich noch nicht geantwortet. Welches Land ist besser als Deutschland? Boah, das weiß ich gerade gar nicht. USA? USA, im ersten Moment würde ich sagen, ja, weil das sieht immer alles sehr schön aus und alles, aber ich glaube, da gibt es auch viele dunkle Seiten, kann man sagen. Deswegen, okay. Also ich würde jetzt, mir wird jetzt gerade spontan keins einfallen. میگه که این سوالی که پرسیدی خیلی یهوییه، ولی الان نمیتونم مثلا خیلی راحت بگم جواب بدم، اما من اینجا خیلی وابستگی‌ها دارم مثل دوستان، فامیلم و توی سیستم فامیلی ما یه جوری خیلی به هم وابسته هستیم و آلمان برای من، تو آلمان یه آدم خوش شانسی هستم، برای همینم اصلا بهش فکر نمی‌کنم برم. بعد میگم خب مثلا چه کشوری بهتره؟ مثل آمریکا مثلا. میگه آمریکا یه جاییه که خیلی خوبه ولی نقاط سیاه زیادی هم داره، یعنی چیزهای بد زیادی هم داره. آیا ایشون به عنوان یه آلمانی به فکر مهاجرت افتاده، مثلا دلش بخواد بره جای دیگه زندگی کنه؟ Bis jetzt hast du mindestens einmal nicht gedacht, okay, ich gehe von Deutschland raus und irgendwo wohne ich? Das eigentlich nicht. Wie gesagt, dafür gibt es hier auch zu viele Vorteile. میگه که نه، من تا حالا به عنوان آلمانی به این فکر نیفتادم که برم یه جای دیگه مهاجرت کنم و اونجا زندگی کنم. اینجا برای من فورتال یعنی چیزای مثبت خوب دیگه، برای من خیلی مزیت‌های خوبی داره، برای همینم تا حالا به فکرش نیفتادم که بخوام از اینجا برم. Wenn AfD kommt hoch, was passiert bei dir? حزب AfD که تقریبا یه جورایی راستگرا هستن، میگم اگر اون بیاد بالا، خیلی بیاد بالا، برای تو چه اتفاقی میفته؟ Bist du danach zufrieden oder nicht?
kann ich nicht sagen, richtig. Also ich muss sagen, dafür bin ich zu wenig im Politischen drin. Allerdings, was die vorhaben, finde ich nicht ganz so gut. Weil so wie ich das mitbekommen habe, wollen sie, dass alle Ausländer rausgehen, wo ich eigentlich nicht hinterstehe. Weil wie gesagt, es gibt viele zu gute Ausländer und da will ich nicht hinterstehen. میگه که این حزب میخواد همه خارجی‌ها رو ببره بیرون و من نمیتونم مثلا پشتیبان اینا باشم، ولی و اینجا خیلی خارجی خوبم هستن. بچه اینجا الان یه سری اومدن، نمیدونم از چه کشوری هستن، موزیک گذاشتن عربی فکر میکنم، میخوان شروع کنن به رقصیدن. نمیدونم. Ich denke من فکر میکنم تو کردی دارن کردی دارن صحبت ما. بذارید من پیام شما رو بخونم. برای زندگی کدوم شهر؟ منظورت از برای زندگی کدوم شهر بهتره تو آلمانه؟ اتریش چیه؟ بله الان اتریش هم ازش میپرسم. خب عوامل پشت صحنه رفتن و اون کردا رو فرستادن رفتن یه جدی بساطشون رو جمع کردن، کمیته ریخت سرشون. Welche Land in Deutschland ist besser? Welche Stadt in Deutschland ist besser für Leben? Sag mal. Gut, ich bin schon ein bisschen rumgekommen, muss ich sagen. Berlin ist ganz schön, soll ganz schön sein. München würde ich sogar sagen, ist mit die schönste Stadt, die ich hier schon gesehen habe. Ich war da zwar noch klein und so, aber München. Was ich so alles mitbekommen, ist München, glaube ich, mit die schönste Stadt in Deutschland. برلین و مونیخ رو میگه که مونیخ مخصوصا میگه شهر خیلی قشنگه، برلین هم شهر قشنگه. این دو تا شهر رو دوست داره. Und was denkst du über die Österreich? Da ist auch so viele Deutsche leben da, ne? Ja. Also mit Österreich habe ich mich noch nicht so richtig beschäftigt. Allerdings, so was ich höre, sollen alle sehr lieb und nett sein. Also Österreich an sich kann ich bislang, was ich so gehört habe, nur Gutes sagen. یک کلمه بگم، میگه اتریش هم از نظر من کشور خوبیه. من تا حالا اونجا چیزی نداشتم، هیچ تجربه‌ای نداشتم، ولی شنیدم ازش و فکر می‌کنم که شهر خوبیه. بذارید من یه لحظه دوربینو برگردونم شما اونور رو ببینید. اون تا بذارید من ثابت نگردم. دارن میزنن و میرن. خب یه نمایی هم از این ور بگیریم که کجا نشستیم، لب دریاچه. بله این یه دریاچه مصنوعی که سال 2010 فکر میکنم اینجا ساختن. این دوستان کردمون مجددا اومدن. خب بریم ادامه سوالاتمونو ببینیم که چی نوشتن. سلام بر ایلیای محترم و عزیز، خوش اومدید. من دوربینو میزون کنم. خب بریم برای بقیه‌اش. چی پرسیدین؟ نظرش راجع به آلمان شرقی. خب ما الان آلمان شرقی و آلمان غربی نداریم، ولی بله میپرسم. Was denkst du über die Ostdeutschland? Wir sind im Westen. Ja, wir sind im Westen. Ja. Ja, guck mal, momentan hat keine Grenze in der Mitte, aber ich denke selber, ist immer noch da, ja, Ostdeutschland, hier ist Westdeutschland. Ja, im Großen und Ganzen ist das ja auch so. Allerdings habe ich so manchmal das Gefühl, im Osten leben die noch wie damals ein bisschen. Also viel verändert hat sich da, soweit ich weiß, nicht viel. Und die denken immer noch wie früher und alles. Denkst du, da ist Leben ist einfacher und besser? Nee, das glaube ich nicht. Ich glaube, da sind wir im Westen. Aber die leben besser? Nein, das glaube ich nicht. Okay. میگه که اونجا زیاد حالا با اینجا تفاوت چیز نداریم، اگه من درست متوجه شده باشم. یه دقیقه من کردا رو باز دوباره ببینم پشتشون کردن دارن میرقصن. میگه که من فکر میکنم که الان دوتا آلمان یکیه، یعنی زیاد تفاوتی نداره زندگی با اونجا، زندگی در شرق و غرب و تقریبا یکیه. بریم برای سوال بعدی. وای چقدر زبان آلمانی سخته. نه به خدا خیلی راحته. بعضی وقتا من یه بچه مثلا 3 ساله رو میبینم مثل بلبل داره آلمانی صحبت میکنه. وقتی این بچه 3 ساله یاد گرفته ما چرا نتونیم یاد بگیریم؟
زبان آلمانی اون زباناییه که واقعا خیلی ساده است و درسته میگن مثلا یه خود خشنه، شاید که تو روحیه شما تاثیر بذاره، شاید مثلا باعث یه ناراحتی‌های مثلا جسمی یا روحی یا تیکای عصبی بشه، ولی من الان چندین سال اینجا دارم زندگی میکنم به هیچ عنوان اصلا از این تیکای عصبی من نگرفتم و خیلی دارم خوب زندگی میکنم و زبانم حرف میزنم. بریم برای مرحله بعدی. وای چقدر آلمانی سخته. گوتن تاگ آپو. انشالله. حالا چه خبره؟ میرقصن. هیچی، هوا خوبه و بازم پانیز برای ما دونیت کرد. دست درد نکنه، دست گلت درد نکنه، انشالله جبران کنیم. حالا چه خبره؟ میرقصن. هیچی، هوا خوبه بعد از چند روز بارون اینجا و اومدن دارن از هوا استفاده میکنن. اینجا هم یه قسمت کوچیکی بغل این دریاچه میان اینجا معمولا موزیک میذارن. اینجا جوونا میان، خیلی زیاد میان دور این دریاچه. دور تا دورش بستنی فروشی رستورانه و میان از این بعد از دوره تو اینجا هم پیاده روی میکنن دور دریاچه، یه حالت چیز راه پیاده روی دوچرخه سواری داره، هم میان اینجا رستوران و بستنی فروشی و رقص و اینجور چیزا. سلام خانم فاطمه خانم، عصرتون بخیر، خوش آمدید. بعد زبان آلمانی از نظر زبانشناسی جزء 10 زبان سخت دنیا. Deutsch Sprache ist schwer? Ja, also ich glaube... Nein, ich habe gerade gesagt nein. Ah, doch. خودش میگه آره زبان آلمانی سخته. Alleine das mit den ganzen Artikeln, mit der, die, das... راست میگه. اینو راست. ببینید اگه آلمانی بشنوید که میگه زبان آلمانی با آرتیکلایی که داره، ببینید مثل انگلیسی که مثلا میگن یه دی میذارن اولش، اینجا تو آلمانی در دی داست داره. این آرتیکلا رو خود آلمانی‌ها هم بلد نیستن. Also ich glaube, als Ausländer oder wenn du die Sprache gerade erst lernst, ich glaube, dann bist du sowas von verwirrt. میگه به عنوان یه خارجی یا به عنوان کسی که داری زبان رو مثلا بخوای زبان رو جدید یاد بگیری، واقعا این به زبون خودمون مخت داغون میکنه. زبان دنیاست. خب اوکی. آنیزو دونیتا اومد. بله دستش درد نکنه. خوش اومدین همتون. آقای کیان عزیز خوش اومدی. چطوری ایلیا جونم؟ منم خوبم. ایلیا جونم خوبه. بعد فقط من الان همچنان که میبینم این لایک های ما تکون نمیخوره. بابا 2 تا بزنید تو صورت من یا تو صورت این، بذارید این یه قلب قرمز بیاد بالا لایک بشه. بریم بعدی. گراماتیک دی گراماتیک ist schwer. میشل روزانا درات خوش herzlich willkommen erstmal Michelle. Ja, die Grammatik ist schwer, aber für mich ist schwer. Ich bin Ausländer hier, deswegen ist für mich ganz schwer, aber für ihn Für mich, klar. kein Problem. Aber ich habe gesagt, gerade habe ich gesagt, deutsche Sprache ist nicht schwer. Weil er hat gesagt, doch, ist schwer. Ich verstehe das nicht. Also klar, für uns Deutsche ist es einfacher, weil wir lernen es von klein auf. Aber wie gesagt, wenn du dann in unser Land kommst, dann wird es sehr, sehr schwierig. Du bist jetzt wie lange hier? Ja, 15. Ja. میگه که برای من به عنوان آلمانی سخت نیستش. سلام علیکم. میگه برای من به عنوان آلمانی سخت نیستش، ولی به عنوان که یه آدم خارجی وقتی میاد اینجا میخواد یاد بگیره سخته براش. خب بریم تا سوالا رو از دست ندیم ما. آیا از لحاظ ایشون زبان فارسی هم سخته؟ Denkst du auch persische Sprache ist schwer? Boah, ich glaube, wenn man sie lernt, nicht. Für mich ist es jetzt schwer. warte. Okay. میگه که من فکر میکنم وقتی که آدم خیلی یاد بگیره نه. Wieso, wenn ich sage, deutsche Sprache ist nicht schwer? Du sagst doch, schwer. Aber persische Sprache ist nicht schwer? Für mich ist es schwer, weil wegen den ganzen Zeichen. Weißt du, du musst ja erstmal die Zeichen lernen. Nein. Nein? ganz einfach. میگه که علامت‌های فارسی خیلی زیاد. Das ist Arabisch. Wenn so viele Zeichen hat. Das ist arabische Sprache, nicht Persisch. Persisch ist ganz einfach. Guck mal, Beispiel, hat jetzt Persisch geschrieben, siehst du? Das ist nicht schwer. Das ist einfacher als Deutsch. Für dich? Ja, für mich. میگه برای تو سخت نیستش ولی برای من خیلی سخته. خب اینجا بریم ببینیم چی نوشتن ادامهش. بیشتر من دارم ترکی میخونم اینجا. احمد آقا بگو تا چند روز دیگه اپلیکیشن آموزش مکالمه من در آپ استور
آره بگو که احمد آقا بگو تا چند روز دیگه اپلیکیشن آموزش مکالمه من خودم صاحبش دونستم الان در اپ استور و گوگل پلی در دسترس قرار میگیره. خانم زهره عزیز با آیدی زهره دویچه آکادمی نوشتن که بله راست میگن، ایشون یه اپلیکیشنی رو داره طراحی کرده و داره الان دیگه اون باگ‌ها و ایراداشو برطرف میکنه برای آموزش زبان آلمانی. ایشون ساکن اتریشه و برای آموزش زبان آلمانی من باید بلندتر حرف بزنم چون ترکا کردا دیگه دارن خیلی میرن بالاتر پارتیشون و میگه که من اپلیکیشن رو طراحی کردم دیگه، کارهای آخرشه تا چند روز آینده توی اپ استور و توی گوگل پلی در دسترسه و میتونید، حالا نمیدونم رایگانه یا نه، ایشون اگه خیلی خوبه بنویسن رایگانه یا نه، میتونن برای آموزش زبان آلمانی از این اپلیکیشن دوستان استفاده بکنن. خوشحال میشم بعداً لینکش هم برای ما بفرستید، 100% من براتون میذارم پایین همه ویدیوهایی که میذاریم. بریم بعدی. تبلیغ کن دیگه. دارم تبلیغ میکنم دیگه، بعد چیکار کردم؟ شماره حسابی که قبلا بهتون دادم دیگه، دارم تبلیغ میکنم، شما حسابو چربش کن. بریم سوال بعدی. کرد نیستن، عرب هستن. نه داره کردی میخونه، صدای کردی قشنگ، موزیک کردیه، زبانم کردیه، داره کردی میخونه، اسمش عربیشه. نه بعد کردی هم دارن میرقصن. 2 تا ویدیو اول رایگانه، از ویدیو سوم پرمیوم هست. اون اپلیکیشن زبانی که بهتون گفتم اینجا دارن توضیح میدن که 2 تا ویدیو اول رایگانه که شما جذبش بشید، وقتی که گفتید ایول چه باحاله بریم دیگه تو کارش، بعد پرمیوم میشه دیگه. حالا امیدوارم که ارزون باشه. 30 تا ویدیو با موضوعات رایج تو این اپلیکیشن. اینطوری که من فهمیدم این اپلیکیشن متشکل شده از ویدیوهای آموزشی مختلف که شما میتونید حداقل 30 تا ویدیو رو اونجا داشته باشین که موضوعهای رایجی که برای زندگی تو آلمان نیاز دارید تو اون ویدیوها هستش و میتونید توسط اونها زبان یاد بگیرید. خوب گفتم عرب‌های کرد هستن. نمیدونم، من نمیدونم. خیلی ارزونه، خیلی هم عالی. زهره خانم میگن خیلی ارزونه، نگران نباشید من اینجام. سوال بعدی رو از دوست من حوصله‌اش سر نره. بسم الله بگید. این صورت ما رو هم یه 2 تا دونه اینطوری بزنید، یه دونه قلب قرمز بیاد بالا. بله متاسفانه توی ایران دیگه مؤسسه گوته رو بستن و باید همه تشریف بیارن ترکیه، کشور اطراف، برای امتحان زبان آلمانی تو مؤسسه گوته. سی تا ویدیوی مکالمه با موضوعات رایج هست همراه با متن و ترجمه به 5 زبان: انگلیسی، فارسی، عربی، ترکی، روسی. وایسید دقیقه، ببخشید، انگلیسی، فارسی، عربی، ترکی، روسی. آلمانیش کجا بود؟ انگلیسی، فارسی، عربی، ترکی، روسی. ما داریم حرف زبان آلمانی، من تبلیغ زبان آلمانی کردم. ببخشید. آها ببخشید، الان اطلاعات گرفتم که آموزش آلمانیه ولی ترجمه اون زبان‌های انگلیسی و فارسی و عربی و ترکی و روسی هم داخلشه. اوکی. اف ها خوش اومدی، هرسیش ویلکومن. اف ها هانگی دیل، من نمیدونم یعنی چی هانگی دیل، اگه کسی میدونه به من لطفاً بگه. warst du bis jetzt in Iran? Nein. Hast du so viel gehört über Iran? Muss ich sagen, ich weiß noch nicht. Ne? Nee, habe ich noch nicht. اوکی. تا حالا ایران نبوده، میگه چیزی از ایران تا حالا نشیدم. Willst du einmal nach Iran oder nicht? Erstmal ja oder nein? Also wenn es da, ich sag mal, für mich was gibt, was man sehen muss oder was Schönes sehen kann, warum nicht? Dann werde ich ab. Iran ist wirklich schönes Land, wirklich, ja? Sehr schönes Land. Aber wie gesagt, habe ich mich noch nicht mit beschäftigt. Mhm. Wenn irgendwann ich komme zu dir und sage, okay, können wir nächsten Monat nach Iran Beispiel eine Woche da bleiben. Was machst du? überlege. میگه اگر من بهش میگم اگه من بیام بهت بگم خب اوکی بیا یه روز بریم ایران یه هفته بمونیم، میگه من روش فکر میکنم. نه به ایران متاسفانه نکردن. دویچ اف ها دویچ یا دویچ. Was meinst du als Deutsch? Ich habe deine Frage nicht verstanden.
آلمانی رو به 5 زبان آموزش میدیم. بله من متوجه شدم و گفتم که آلمانی قراره به 5 زبان آموزش داده شه، ترجمه بشه. لطفاً کامنت های دوست آلمانیتون رو هم بخونید. کدومو من نخوندم، من کدومو متوجه نشدم. دوستم هم آلمان دورتموند. یکی از دوستان فانیز عزیزم دورتموند تو آلمان. Where is the باز هم پانیز الان برای ما دونیت فرستاد، داره رکورد میشکنه دیگه، دونیت فرستنده سال. دست در نکنه، مرسی. بگو این دوستت یه بار دیگه بنویسه، من لابد وسط این کامنت ها متوجهش نشدم، ببخشید. Ich hoffe, du kannst auch so gut tanzen. Ja, die tanzen immer noch. Kannst du das auch? Nein, das ist kurdische, nicht persische. Persische ist so, nur so. خب یه لحظه بچه‌ها، من میخواید یه نگاهی بکنیم با هم دیگه باز دوره به این دور و بر، ببینید که اول اینا هی دور و بر، این همونیه که گفتم پاش زخمه، هی دو پای زخمیش هی داره میچرخه. بعد داشتم اردکمو نشون میدادم اینجا وایساده، بعد اینجا اون فضاییه که گفتم این دریاچه رو من یه بار دیگه به شما نشون بدم. من نمیدونم چرا اونوری میچرخم این اینوری میچرخه. این دریاچه هست که دور تا دورش بستنی فروشی و رستوران و جایی برای دویدن و البته اون روبرویی که میبینید خونه است، خیلی هم خونه های گرونی هستن. سلام. این پشت که میبینید همه بستنی فروشی ها هستن، اون وسط هم که دارن میرسن دوستان کردمون. خب بریم برای ادامه، ببینم چه سوالی پرسیدین، چی گفتین اینجا من نبودم. نوشته که آلمانی میتونید صحبت کنید، آلمانی میتونید صحبت کنید. خب بله، خب بگو ایستی بنویسه که من صحبت بکنم، نمیدونم کدومیه. Gibt es auch die deutsche Leute, die sagen, nein, die trinken kein Alkohol oder Bier? Bier ist dann best in Deutschland, ne? Ja, das ist so. شما نوشتید که آلمانیایی هم هستن که از آبجو مشروبات الکلی دوری کنن. Ja, also Bier ist natürlich so das deutsche Getränk oder was man mit Deutschen verbindet, glaube ich. Aber es gibt auch viele Leute, die sagen, die mögen den Geschmack nicht, weil es einfach bitter ist oder ein bisschen herber. Deswegen, aber ich kenne auch Leute, die sagen, nee, ich mag gar kein Bier oder trinke auch kein Bier. بله میگه که آره خیلی ها هستن که مثلا اصلا میگن این تلخه و هیچ مزه‌ای نداره برامون، و من خیلی از دوستانی دارم و آلمانی‌ها رو میشناسم که مثلا الکل یا آبجو نمیخورن. آبجو یکی از چیزایی که اصلا تو فرهنگ آلمانی هست. Where is der Herr neben dir? Where is der Herr neben mir? Kannst du selber sagen? یکی از دوستان آلمانی پرسیده چه کسی، اون کسی که بغل دستتون نشسته کیه؟ Sag du selber. Wer ist der Herr neben Der mir? Herr neben ihm ist Jordan. Ein guter Freund, würde ich sagen. Und noch weiter? Wer ist deine beste Freunde? Ja, du natürlich. Beste Freund. Der beste Freund. Kannst 10 Euro bekommst du von ja, mir. ich hoffe. Jetzt oder? خب بریم ببینیم چی بودیم بالا نوشتین. نوشته که آیا آلمانی‌ها به زبان انگلیسی هم مسلط هستن و کسی بیاد آلمان میتونه باهاشون انگلیسی صحبت کنه؟ Ich denke fast alle Deutsche können auch ganz gut Englisch sprechen, ne? Dann wenn jemand als Tourist oder Ausländer kommt, dann können die dann Englisch sprechen. Auf jeden Fall die Grundkenntnisse, da wir das ja in der Schule ab der, ich glaube, 1. oder 2. Klasse sogar schon lernen. میگه کلاس دوم تو مدرسه به عنوان اصلا زبان دوم رو یاد میگیریم و برای همینم تقریبا آره کسانی که مدرسه رفتن میتونن به انگلیسی صحبت بکنن. مینویسه شما نمیبینید. آخه من آره چون بغل لپتاپ داره این چت ها میاد بالا، خیلی ریز من میبینم، بعد فکر میکنم ترکی نوشته شده، ببخشید، ولی الان سوالشو دیدم، سوالشو خوندم و دوست من دقیقاً سوالشو خودش جواب داد. بعد بریم برای سوال بعدی. دانکشون، بیتشون اف ها، بیتشون. خود آلمانی‌ها آلمان رو مثل ما آلمان تلفظ میکنن یا ژرمنی میگن؟ Du als Deutsche sagst du hier Germany oder Deutschland oder Alman?
Ich sage Deutschland. دویچلند. Deutschland. اوکی. نه جرمنی میگن و نه آلمان میگن، اینا میگن دویچلند. دقیقاً زبان آلمانی میشه دویچ، اینجا هم میشه دویچلند، سرزمین یا زمین دویچ ها. ژرمن رو انگلیسی میگن جرمنی، آلمان هم که ایرانی‌ها و ترک‌ها میگن معمولا. بعد سوال منو پرسیدی کدوم سوال نظرتون راجع به پسرای آلمانی برعکس شده، باید بگیم نظرتون در ارتباط با دخترای خارجی یا مثلا aus welchem Land ist deine Freundin? Auch aus Deutschland. Deutschland. Beziehungsweise ihre Eltern sind aus den Niederlanden. Ach so. Oder میگه که دوست دختر من آلمانیه ولی البته باباش از هلنده. Darf ich fragen vielleicht, wenn zwei bevor du Freundin haben, ne? Zwei Mädchen, eine Deutsche, eine Ausländer. Ja. Welche war deine Entscheidung? Also kommt ja nicht aufs Aussehen an oder woher sie kommen, sondern erstmal kennenlernen, würde ich sagen. اوکی. گفتم اگر یه دختر خارجی یا دختر آلمانی قبلا که دوست دختر داشته باشی جلوت بودن می‌خواستی انتخاب کنی، انتخابت کدوم بود؟ میگه اصلا برام مهم نیست کجا اومده یا چه زبانی صحبت میکنه یا صورتش چه شکلیه، مهم اینه که اول آشنا بشه آدم. خود آلمانی هم متوجه. اوکی. سوال منو پرسیدی که اینو پرسیدم، هنوز نمیدونم کدوم سوال، بذار برسم پایین. نظرتون راجع به پسر آلمانی رو پرسیدم. نه آخه به پسر آلمانی نمیتونم بپرسم، بگو یه چیز دیگه بپرس. اگه نظرش راجع به پسرای آلمانی بپرسم یه معنی دیگه میده که آیا یه جوان آلمانی هم دوست داره مهاجرت کنه. پرسیدم که آیا یه آلمانی دوست داره مهاجرت کنه و جواب داد که برای من اینجا کلی نقاط مثبت داره و من اهل خانواده و فامیلیم هستم، به هم دیگه خیلی نزدیکیم، برای همینم من هیچ علاقه‌ای ندارم که از آلمان مهاجرت کنم. آلمان اینکه ترکیه نمیتونم بخونم. چه شخصیت جذابی دارن اون دسته که گرفتار پیروی از بقیه نشدن چه کشورهایی به زبان آلمان نفهمیدم. چه شخصیت جذابی دارن اون دسته که گرفتار پیروی از بقیه نشدن. اینا نفهمیدم. خانم مسیحا لطفاً این چیزی که نوشتی رو برام ترجمه کن. چه شخصیت جذابی دارن اون دسته که گرفتار پیروی از بقیه نشدن. منظور کیه؟ الان متوجه نشدم، ببخشید. چه کشوری به زبان آلمانی welche Länder auf Deutsch reden die als spezielle offizielle Sprache? Speziell Österreich. چه کشورهایی به زبان آلمانی صحبت میکنن؟ اتریش. Allerdings mit einem Akzent und in der Schweiz. البته با لهجه خاص خودشون و سوئیس اونم با لهجه خاص خودشون. خب موافقم مسیحا جون. من نفهمیدم که چه چیزی رو گفتش خانم مسیحا که این شما موافقید باهاش. نفهمیدم. ترکا میگن چی میگن؟ آها آلمانجه رو بله ترکا میگن آلمانجه، ایرانی‌ها میگن آلمان. نه من میخوام بدونم پسر آلمانی چجورن. Wie sind die denn deutsche Junge? Wie meinst du? Beispiel. Ich sage deutsche Beispiel persische Junge sind cool, sind genau wie mich schön, genau wie ich schön und so. Wie findest du denn die deutsche Junge? Also du meinst so wie die Jugend heutzutage ist. Okay, Beispiel. Gehst du zum anderen Land, nach anderen Land, dann sagst du willst sagen, okay, wie sind die deutsche Junge? Was sagst du? Die sind schön, die sind hübsch, was sagst du? Boah, ich glaube, in Deutschland ist es sehr, sehr vielfältig. Also da gibt's, es kommt auch immer darauf an, woher du abstammst, ne? Aus Deutschland. Aber ich würde sagen, ist eigentlich alles mit dabei. ببین جوان آلمانی رو میگه همه چی خب توشون هست، چیزی نیستش که مثلا بتونم من یک کلمه بگم. من گفتم خب مثلا ما ایرانی‌ها من مثلا خیلی خوشگلیم، تیپمون ردیفه و فلان. میگه که خب آلمانی‌ها خیلی چیزا هستن، من نمیتونم توی یکی دو جمله بگم. نه من میخوام بدونم پسر آلمانی چجوریه. گفتم شهر مورد علاقه. یه سوال من بپرسم خانم پانیز، شما قصدت چیه؟ قصدت از طرح این سوالا چیه؟ دنبال شوهر میگردی؟ میخوای شوهر کنی؟ خب بگو. میخوای شوهر کنی؟ خب شهر مورد علاقش اگر توی آلمان منظورت گفت برلین و مونیخ. معروف‌ترین شخصیت تاریخی و
معروف آلمان چه کسیه؟ Wer ist dann die ganz bekannte Person in Deutschland? Egal welche Land, egal welche Zeit, Beispiel vor 100 Jahren ist. Aber eine muss Sehr sein, die bekannt. alle sagen, ja, das ist bekannt und alle Deutsche kennen die. Außer Hitler. بجز اون ایشون. Boah, das ist eine gute Frage. Ja. یا جوابش فقط یاه. که سوال خوبیه که چه کسی توی آلمان معروف و مشهوره. هیستوریشه پرسون مایده. هیستوریشه تاریخی، شخصیت تاریخی. Stellst mir Fragen, ehrlich. اینم میگه اینم میگه سوال خوبیه. Sag mal eine. Beispiel, die Türkei, die sagen, Atatürk ist Beste. Die kennen alle Atatürk, die sagen, Atatürk war großer Mann und so. Das war der Präsident? Und Atatürk hat Türkei ganz geändert. Ja. Er hat ganz geändert. Also historisch, muss ich sagen, fällt mir jetzt nichts ein. میگه من نمیشناسم شخص تاریخی که در حدی که من گفتم مثلا تو ترکیه آتاتورک یه شخصیت تاریخی مهمه. نمیدونم چی بگم الان. دوستان خیلی عاقلانه جواب میده به سوالات شخصی. دقیقاً این دوست من خیلی دقیقاً هوشمندانه داره جواب میده. رفیق منه دیگه چه میشه کرد دیگه. فرانسوی هم میگوین آلمان. من فرانسوی ها رو نمیدونم چی میگن راستیتش. فرانسه یه بار بودم که اصلا خوشم نیومد. شهر پاریس بسیار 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 شهری بود که مورد علاقه من نبود. دلیلش رو نمیتونم بگم. ما هم به خاطر آلمانی که فرانسوی ها میگیم آلمان. ما هم به خاطر آلمانی که فرانسوی ها میگیم آلمان. والا تاریخچه‌شو نمیدونم چرا ما میگیم آلمان. ترک‌ها هم میگن آلمان. باریکلا شما کیس خودت داری خانم پانیس. پس برای چی اینقدر میخوای از جوون آلمانی بدونی؟ خب نه من کیس خودمو دارم. ممنون. Was ist der beste Ort, den du in Deutschland besucht hast? چه شهری بهترین جایی بودی که ایشون نوشتن، کیان نوشته چه شهری بهترین جایی بودی که تو آلمان تو رفتی و دیدی؟ Muss ich sagen, wenn es so ums Urlaubsort oder so geht, ist die Nordsee oder die Ostsee sehr, sehr schön. میگه وقتی که بخوام به اورلاب برم نوردزه و اوسزه اینجا بهترین جاهای قشنگی بوده که من تا حالا رفتم. آره راست میگه. من نوردزه رو منم رفتم خیلی قشنگ بوده. شهرهایی که اونجا هستن عالی بوده. نوردزه کیان اودا اوسزه. درباره آب جون ننوشیدن عده‌ای از آلمانی‌ها نظر داده بودم احمد آقا. بله گفت دیگه. گفتش که من خیلی از آلمانی‌ها رو میشناسم. حالا نه به جدای از این که میگن الکل داره، اصلا اون قسمتش کار نداریم، ولی میگن این مثلا تلخ مزهش مورد علاقه ما نیست و تلخه، دوست ندارن. سیب زمینی آبپز. Warum, Entschuldigung, aber warum so viele Leute sagen dann, die Deutschen sind genau wie Kartoffeln? Weil die so viel Kartoffeln gegessen sind? Oder? Nee, ich glaube, weil die Kartoffel ja aus Deutschland kommt. Aha. Und irgendwie, ich meine, ich hätte mal gelesen, dass die Amerikaner das irgendwie damals sozusagen erfunden میگه به haben. خاطر اینکه سیب زمینی تو از آلمان اومده. البته خب جنگ جهانی دوم خیلی سیب زمینی، اول دوم خیلی سیب زمینی خوردن، ولی میگه این یه چیزی که آمریکایی‌ها اینو باب کردن و میگن مثلا البته به جنبه توهین نباشه، این فقط نقل قوله، میگن مثلا دویچه کارتوفل آلمانی‌ها خیلی سیب زمینیان، میگه آمریکایی‌ها باب کردن. ولی خیلی برام جالبه که بدونم وقتی توی پارسی رو تون صدای نوای فارسی رو میشنون چه نظری نسبت به زبان فارسی دارن؟ مثلا خوشابه هست یا wenn du persische Sprache hörst, ne? Was denkst du? Beispiel, sagst du, ist das schlechte Sprache oder ist das schöne Sprache? Wie ist das? An sich hört die sich gar nicht verkehrt an. Es gibt, ja gut, wie sage ich das jetzt? Gibt so ausländische Sprachen, da hört sich alles so aggressiv an. Aber muss ich jetzt sagen, Persisch hört sich sehr, sehr schön an. Also ist jetzt nicht so, dass das so ist, wie sagt, dass das so aggressiv klingt oder sowas. Das finde ich, gibt es manchmal bei einigen Sprachen. میگه خیلی از زبان خارجی هستن دارن وقتی میشنوه اصلا اگریسیو، یعنی مثلا به فرض مثل ما که میگیم اون دوستانی که از اینجاشون حرف میزنن دیدن نیست برامون و فلان خیلی بده، وقتی میشنوی حس بدی میگیره، این معنی اونو میده. میگه
فارسی جزو اون زبونا نیست، وقتی من میشنوم حس بدی بهم نمیده. بله این همه دانشمند و نویسنده و نظریه پرداز و شخصیت آلمانی وجود داره، ولی خب نمیشناسه دیگه، تو این فازانی پول کجاست براشون. گوتن تاگ عبدالله نخمال آلمانیا، گوتن تاگ آپو ولکوم آل هرسیش ویلکومن. آلمانیا برای تعطیلات کجا میرن؟ آلمانیا برای تعطیلات همه جا میرن. یه دقیقه پیش گفتش مثلا این ترجیح میده برای تعطیلات بره شمال آلمان و شرق آلمان، این دو جا رو دوست داره که بره. شمال آلمان لب دریا خیلی جای قشنگی داره. مسیحا نه نمیدونم چی نه. خب چی نوشته دیگه؟ آیا آلمانیا مردم ایران رو جدا از حکومت میدونن و نظرشون در مورد مردم ایران مثبته؟ فکر میکنم اونجا نوشتیم مثبته. آیا ایلیا denkst du ich bin als Iraner hier, ne? Dann bestimmt du im Nachrichten, du hast so viel über Iran gehört. Ja, wegen so ein atomische bisschen Bombe, mit wegen Krieg die und genau sowas, Krieg ja. und so. Denkst du, ich bin anders als Mensch und Region ist andere? Oder denkst du, okay, alle Iraner sind hinter der Region im Iran? Nein, das ist ja generell, das kommt auch auf die Person drauf an. Sprich, ich stecke dich ja nicht in eine Tüte mit allen anderen sozusagen. Ich sag mal, die Leute, die den Krieg verursachen, die haben auch immer was anderes im Kopf. Deswegen, also, nö, also nicht so. اوکی. نه میگه که هر کسی شخصیت خودش رو داره و اون آدمایی که من تو رو توی کیسه نمیندازم، به مثلا خودم مثال زدم، من تو رو توی کیسه نمیندازم با دیگران. اون کسانی که جنگ رو یا این دردسرها رو درست میکنن اصلا یه چیز دیگه ای تو سرشونه و قاعدتاً دولت یا همون رژیون اصلا ربطی به مردمش نداره. بله من سوال قبلی شما رو متوجه نشده بودم دقیقاً. ببخشید من عذرخواهی میکنم خانم مسیحا. خب بریم برای بعدی. شما پیام قبلی من رو متوجه نشده بودین، توضیح دادم، خیلی ممنون از توضیحتون. بعد wer ist die berühmteste Person in Deutschland? Sag mal. Ja, es ist wieder die Frage wie gerade, weißt Ja. du? Also dadurch, dass ich so fußballverrückt bin, würde ich jetzt irgendeinen Fußballer wahrscheinlich sagen. اوکی. سوالی که پرسیده بودی شما خانم آقای ایلیا، خانم آقای ایلیا، که چه کسی مثلا شخصیت معروف یا مشهور تو آلمان الان دوستمونم پرسیدن مجددا، میگه منم بخوام اینطوری بگم میتونم بگم فوتبالیستای آلمان. بعد بریم Oder eventuell Angela Merkel. یا آنگلا مرکل. دقیقاً راست میگه، آنگلا مرکل رو خیلی میشناسم. den Namen haben schon mal viele gehört. کل دنیا من فکر میکنم اسم آنگلا مرکل رو شنیده باشن. اونم بود. آیا مردم آلمان اقتصادی زندگی میکنن یا در رفاه و پولدار هستن؟ Sind die deutsche Leute reiche Leute und oder die leben immer sparsam? Also ich glaube, wir sind keine arme Gesellschaft, kann man sagen. میگه من فکر میکنم که ما آدم‌های فقیری نیستیم. ما توی جایی که فقیر باشیم زندگی نمی‌کنیم. ببخشید من ترجمه‌ای که میکنم اون چیزی که برداشت میکنم. Aber auch nicht übertrieben reich. Und es wird bei vielen Deutschen gesagt, dass man doch eher schon sparsam ist, so auf jeden Cent so achtet, weißt du? Dann guckt, was ist im Angebot, was kauft man und so. ولی مثلا اولا که میگه ما توی یادم رفت چی گفتم قبلش، اما چیزم نیستیم پول ادامه همون قبلی، ولی خیلی هم پولدار مثلا بگیم هستن نه. ولی ما همیشه اینطوری زندگی میکنیم که به فرض کجا نگاه میکنیم با پول کمتری، کجا مثلا انگبوت خورده، انگبوت یعنی حراج خورده، تخفیف خورده، کجا اینطوری است خوب خریدمون اونجا میکنیم. منطقیه. منم نگاه میکنم یه چیزی اینجا همیشه انگبوت و حراج و این چیزا هست، قیمتا همیشه میشکنه تو همه چی، حتی مواد خوراکی. و منم همیشه خودم همینطوری نگاه میکنم کی از این بعدش میاد که جنسی رو ارزون تر بخره، هر چی میخواد حالا باشه. عشقم آپو با شماست. بله پرفکت. حامد رامتین خوش اومدید. حامد رامتین خوش اومدید. دوستان 2 دفعه بزنید رو صورت ماها قلب قرمز بیاد بالا. Wie heißt das höchste Gebäude in Deutschland? Das ist eine gute Frage. Und in welcher Stadt ist das?
denke mal in Frankfurt, weil Frankfurt wird یکی از ja دوستان پرسیده چه اسمی داره اون بلندترین ساز بلندترین ساختمون توی آلمان. Frankfurt میگه wird من so فکر ein می‌کنم تو bisschen فرانکفورته. mit New York sozusagen میگه verglichen wegen den فرانکفورت ganzen تقریبا Wolkenkratzern. مثل نیویورک میمونه که کلی ساختمان‌های بلند داره. کیان عزیز ما نمیدونیم weiß auch nicht wie heißt das genauso wenn du weißt dann sagst du auch dann ich wissen auch. پسر آلمانی چقدر اهل زندگی هستن، برای خانواده چقدر وقت میذارن. سخت شد. Du hast jetzt Freundin. Lebst du mit deiner Freundin zusammen in einer Wohnung? Nee, noch nicht. Wenn du zusammen mit deiner Freundin leben, 8 Stunden musst du arbeiten. Ja. Dann 8 Stunden musst du schlafen. Ja. Hast du noch 8 Stunden? Wie viel Stunden von diesen 8 Stunden gehört deine Freundin? Dann die vollen 8, würde ich sagen. 8. Ja. Und ich? Ich muss ja gut sein. Und ich? Dich habe ich auf der Arbeit. Nein. میگه بعد اون 8 ساعت باقی مونده رو میدم به دوست دخترم که باهاش زندگی میکنم. Ja. Ich hasse dich. Warum ich nicht? Du gehst Für mich. Du kommst jeden Tag auf meine Arbeit. Alles gut. واقعا از آلبرت اینشتین معروف. Kennst du keinen Albert Einstein? Ja, doch, ja. الان یادش اومد که آلبرت اینشتین هم هست. ولی اون مثل که اتریشی بوده، آلمانی بوده، اتریشی بوده. Stimmt, das ist eine gute Antwort. گل گفت راجع به فوتبال. بله خانم فاطمه خانم، معلومه که شما هم فوتبالی هستید. من خودم به شخصه هیچ علاقه‌ای نسبت به فوتبال ندارم متاسفانه. ولی من دیشب مجبور شدم فوتبال پرتغال و اسپانیا رو نگاه کنم متاسفانه، چون تلویزیونمون فقط داشت اون رو نشون میداد. مرسی از سوال خوبتون خانم. خواهش میکنم، من که نپرسیدم ولی خواهش میکنم از طرف اون خانم. خوش اومدید فاطمه خانم عزیز. همه خوش اومدن. 2 دفعه بزنید رو صورت ما، بذارید قلب قرمز بیاد بالا. لطفاً یه بار بگو 555. یعنی چی؟ به آلمانی فون یا فون داد فون سیش منظورت بود. فون داد فون سیش. واسه تو پرسیدم. مرسی. نمیدونم چیه ولی مرسی. با عرض معذرت من خیلی زدم توی صفحه اما لایک نمیشه. نمیدونم مشکل کجاست. شما محکم بزن تو صورت یکمه ها. 2 دفعه بزنی یه قلب قرمز میپره بالا. بعد ist Deutschland umweltfreundlich? Ja, mittlerweile, also in vielen Hinsichten ja. Zum Beispiel gibt es ja nur noch Pappstrohhalme oder auch Pappbesteck oder sowas, was es ja früher alles in Plastik gab. Aber ich sag mal, wenn du jetzt in ein Restaurant gehst, kriegst du ja nur noch Pappstrohhalme. Da achten sie schon drauf, wobei man auch vieles sagen muss, vieles wird nur in Plastik verpackt. Wenn ich jetzt bei uns an die Teile denke zum Beispiel, da ist nur Luft nach oben, kann man sagen. اوکی. یکی از دوستان پرسیده که آیا آلمان کشوری که طرفدار محیط زیست، دوست محیط زیسته؟ ایشون میگن که بله. به عنوان مثال الان خیلی از جاها دیگه دارن از توته از کیسه های پلاستیکی دیگه استفاده نمیکنن، از کیسه های کاغذی و پاکت های کاغذی استفاده میکنن و ما هم الان مثلا قطعات ماشینی که میفروشیم اگه دقت بکنی اکثرشون دیگه شده توی کاغذهای بسته‌بندی های کاغذی و این نشون میده که خب نمیخواد دیگه تولید پلاستیک بیشتری داشته باشه که بر محیط زیست خیلی ضرر داره. این نمونهش بود. مسیح جون بعد از چت بری بیرون، لایک کنی، باز بیای تو امتحان کن ولی دوباره بیا تو، منتظرتیم. درست جواب نمیدن تکلیف اون رو بدونیم. خانم پانیز درست جواب داد دیگه. اگه دنبال شوهری بنویس، خب من بدونم یه فکری برات کنیم ما. بعد ببینیم دیگه چی. چت رو ببینید، لایو کنید، بزنید روی صفحه نمایش، رو صفحه نمیشه. بزنید روی چت رو ببینید، لایو کنید. نفهمیدم. بعد یه دونه ترکی داریم. hat Deutschland eine nationale Basketballmannschaft? آیا آلمان یه تیم بسکتبال چیز داره؟ Ja, ich meine sogar, ich bin jetzt nicht ganz so im Thema, aber ich meine, die wurden sogar vor ein paar Jahren entweder Olympiasieger oder Weltmeister. میگه بله، من فکر میکنم چند سال پیش توی المپیک یا قهرمانی جهان فکر میکنم بودیم ما. آلمان بود تیم بسکتبالش. اوکی. آپو و بیستو آپو سن این که هیچی. چی؟ نیچه هم نیچه ist auch Deutschland. Ja? Kennst du Nietzsche? Nietzsche? Nietzsche mit einer so
نیچه Nietzsche sagt mir jetzt aber nichts, ne? نیچه اصلا اسمش هم نشینه. اسمش هم نشینه. شاید من دارم تلفظ اسمش رو اشتباه میگم، به فارسی میگیم نیچه، به آلمانی یه چیز دیگه باشه. از اتومبیل بگن. بله. welche Auto magst du als erste؟ erstmal sagst du welche Auto hast du؟ میگن اول چه ماشینی داری و چه ماشینی رو به عنوان بهترین ماشین میدونی. Ich selber fahre einen Ford Focus ST. یه دونه فورد فوکوس ST داره. Und was so Lieblingsmarke ist Porsche, muss ich sagen. ولی بهترین مارکی که خیلی دوست داره پورشه است. Gibt es in Deutschland gefährliche Tiere wie in Australien؟ آیا تو آلمان حیوان خطرناکی هستش مثلا استرالیا؟ Also auf jeden Fall nicht wie in Australien. Vielleicht hast du mal, ich weiß gar nicht. Schlange oder so? Gibt es in Deutschland, giftliche? aber keine giftigen. Ne? آها. میگه که نه یه همچین چیزایی مثل استرالیا نداره. من گفتم شاید مار مثلا داشته باشه. میگه مار داره ولی سمی نیستن. اسم این دوستتون چیه و چند سالشونه؟ اسم این دوست ببینید وقتی با تأخیر میاید اینه ها. اسم این دوستمون جردنه، نه مایکل جردن، این اون یکی جردنشونه و 24 سالشه، دوست دختر داره، کار میکنه توی شرکت آتو هاوس کار میکنه، شرکت تامین قطعات ماشین کار میکنه، فورد و اوپل و هیوندای. habe ich alles gesagt. Super. من خودم فکرامو کردم ولی قصد ادامه تحصیل دارم. در صفحه بیشتر 2 صفحه بیشتر نمونده تموم میکنم سریع. میگم خب بابا تو منو کچل کردی داری میگی نظرتون در مورد مثلا پسرای ایرانی پسرای آلمانی نظرش چیه؟ خب یک کلمه با ازدواج کنم. حالا که میگم بنویس میخوای ازدواج کنی میگی من خودم دارم ادامه تحصیل میدم. بریم برای بعدی. آلمانی‌ها بیشتر طرفدار بی ام و هستن یا بنز یا فلکس؟ Ich sage 3 Marken, sagst du, welche ist erste, zweite und dritte? Okay. BMW, Mercedes und Volks. Mercedes, Volkswagen, BMW. اول بنز، بعد Volkswagen، بعدش BMW. آره BMW رو معمولا زیاد چیز نداره. ترک‌ها عاشق BMW هستن ولی نه آلمانی‌ها. به خاطر اینکه هزینه‌اش خیلی بالاه ها. بنز الان اصلا خراب کرده، چند سال داره موتورهای رنو رو میذاره داخل ماشیناش، با اینکه دیگه شما در موتور رو باز بکنی هر کدومش ساخته یه جاست و اصلا تکنولوژی شده تکنولوژی رنو فرانسه. یا فولکس واگن ماشینه که خیلی ایراد هم شاید پیدا بکنه اما قطعاتش ارزونه. ولی بی ام و با اینکه قطعاتش خود آلمان داره میزنه اما ایراد الکترونیکی خیلی زیاد پیدا میکنه و اینطوریه که میگن اگه میخوای 24 ساعت تو تعمیرگاه باشی بی ام بخر. این شکلیه. بذارید هلیکوپتر رد بشه من سوالا رو بخونم. آلمانی طرفدار بی ام دبلیو هستن یا بنز؟ خب اینه که جواب دادم، گفتم اول بنز. از مهمونمون سوال کنید دیگه. What is the best Kleidungsmarke؟ چه فروشگاه لباسی بهترین فروشگاه؟ Ist es Deutsche oder Deutsche. Im Deutschland. Im Deutschland. Was ich gerne trage, ist Pegador. LFDY kommt auch aus Deutschland. میگه اولین فروشگاهی که نظر من هست پگادوه و LFDY und Adidas natürlich. und Adidas و آدیداس. بریم سال بعدی. اینجا دیگه اردکی مونده. نه چرا اومده آقا منو بگیره؟ چرا؟ چیزی ندارم. برو. این قاضای وحشیه اومده اینجا دیگه کم مونده منو بگیره. اینا اونایی که پرواز میکنن ها. این یکی هم که اومده بالای صندلی اینجا جا خوش کرده اینا. خب بریم برای سوال بعدیتون. کلایدونگس مارکر رو که گفتیم. بریم سوال داغ ها. جاتون خالی. الان این لایف تموم شه ما میشینیم بستنی میخوریم، بستنی خوشمزه. در آلمان فقط ماشین آلمانی سوار میشن یا ماشینای متفرقه هم سوار میشن؟ نه فقط ماشین آلمانی سوار نمیشن. ماشینای ژاپنی اینجا خیلی زیاده، ماشینای کره ای خیلی زیاده، ماشینای فرانسوی خیلی زیاده. همه جور ماشینی سوار میشن بنا به سطح بودجه شما. هر چی که هزینه بیشتری رو بخوای بکنی خب قاعدتا ماشین بهتری سوار میشی. ولی خود من به شخصه اینجا طرفدار ولوو هستم و ماشینی که از سوئد میاد واقعا ماشین عالیه، موتورش مرگ نداره، دیده مکانیک دارم میگم.
in Deutschland ist in Deutschland Samsung oder Apple besser. Meinst du Handy ne؟ Handy. یکی از دوستان پرسیده تو آلمان سامسونگ بهتره یا اپل؟ Ich muss sagen, ich bin mehr der Freund für Apple. Allerdings ist das auch wieder immer. Aber allerdings ist das natürlich auch wieder zwiegespalten. Für mich persönlich ist es Apple. خلاصه بگم گفت اپل مثل من. اپل بسته. So sieht's aus. یک برند معروف لباس و کفش آلمانی معرفی کنید. Eine Marke, aber gute Marke von Kleidung oder Schuhe aus Deutschland. Deutsche sein. Dann würde ich Adidas sagen. Adidas. Wenn es eine sein muss. اگه یه دونه قراره بگه آدیداس. درسته که آلمانی‌ها زود میخوابن. Ist das richtig, die Deutsche ganz früh schlafen? Viele ja. خیلی Aber آره. auch das ist wieder, gut, da sagt man, Deutsche sind spießig. Deswegen gehen die früher schlafen. آره میگه خیلی آره. برای همینم spießig ist. Spießig. So, wie sagt man das? Meinst du pinke? Nee, So. du achtest auf alles, du achtest auf jede Regel oder beschwerst. آها Ich اوکی sag یه immer, du تایش beschwerst فرستنده dich, یه die کلمه رو Nachbarn من sind تا laut, حالا weißt du? نشنیدم. من یه کلمه رو نشنیده بودم تا حالا. میگه که مثلا آلمانی‌ها خیلی به قوانین و اینا متوجه همه چی هستن، حواسشون به همه چی هست، برای همین زود میخوابن اکثرا که مثلا تو یا صدات نره بالا که همسایت بشنوه. ساعت 8 از 8 به بعد اینجا اجازه نداری زیاد سر صدا بکنی یا تعمیراتی بکنی تو خونه یا جارو برقی روشن کنی این شکلی یا روزهای تعطیل. یه برند معروف اوکی زود میخوابن هم گفتن. عصر همه خوابن. نه عصر نه، ساعت 8 شب 9 شب دیگه همه میخوابن. نه اینکه حالا بخوابن و سکوت میکنن تو خونشون، همه چی ساکت. و تو خیابونا از ساعت 8 شب به بعد اصلا خلوت میشه، واقعا خلوت میشه. از ایشون بخواین از ما سوال کنن. Hast du auch vielleicht Frage von die Leute hier? Irgendwas von Fragen? Ja, wir könnten die ja mal fragen, ob die eventuell irgendwann mal nach Deutschland kommen wollen oder was sie generell so von Deutschland halten oder was sie so gehört haben. Wenn die das sagen, die alle sagen ja. Alle Scheiße. میگه که آیا شما هم دوست دارید که به آلمان بیاید؟ سوالش اینه، میگه شما هم دوست دارید که آیا واقعا به آلمان بیاید یعنی و چی تو آلمان مثلا was ist das zweite was hast du jetzt die gefragt? wollen nach Deutschland kommen oder nicht und oder was sie über Deutschland gehört haben. آها میگه آیا شما هم دوست دارید به آلمان بیاید یا آیا چیزی در مورد آلمان یا چی در مورد آلمان شنیدید، مثلا چه چیزایی در مورد آلمان شنیدید، همون که خوب شنیدی بد شنیدی و فلان منظورشه. wenn die antworten dann die sage dir ایشون بخواد از ما سوال کنه. والا دوسته آلمانی من همه تا صبح بیدارن. دوسته آلمانی تو باید ببینیم کجا میرن که تا صبح بیدارن. کیان عزیز پرسیده wie heißt die schnellste Achterbahn in Deutschland. چه آختابان این ترن‌های هواییه که توی شهر بازی‌ها هستش. کیان پرسیده که کدوم اینا تو آلمان پرسرعت‌ترینه. Kann man vielleicht mit der zweiten Frage so ein bisschen verbinden. Ich weiß jetzt nicht, was die schnellste Achterbahn oder sonst was ist, aber der fragt ja, was ist der beste Freizeitpark in Deutschland? میگه که من نمیدونم که حالا کدوم سرعتش بیشتره ولی من میتونم جواب بدم کدوم Was ist die beste Freizeitpark in Deutschland? چه شهر بازی به قول خودمون مثلا یا پارک تفریحاتی تو آلمان بهترینه؟ Ich muss sagen, es gibt den Heidepark. Ich persönlich war noch nicht da, weil ich nicht so ein Fan bin. Welche Stadt ist das? Heidepark? Ja, ich weiß es nicht, um ehrlich zu sein. میگه هایده پارک رو خیلی شنیدم ولی نمیدونم تو کدوم شهره. Aber der soll wohl sehr, sehr gut sein. ولی میگه اون خیلی باید خیلی خوب باشه. Aber ich bin nicht so der Fan von Achterbahn. ولی میگه من به آختبانش علاقه ندارم، به اون ترن‌های هوایی علاقه ندارم. Sag mal eine deutsche Witze. Einen deutschen Witz? Kennst du einen? Ich kann nicht. Auf die Schnelle weiß ich jetzt auch nicht. Ich kenne keine deutsche Witze. Es gibt nicht so einen deutschen Witz oder sowas. جوک آلمانی میگم بگو میگه نمیتونم. Hättest du mich mal vor 10 Jahren gefragt. میگه نمیخواد بدون دخترای ایرانی چجوری ان. دخترای ایرانی رو من بهش میگم چجوری ان. تو میخوای من بهش بگم. Eine, weißt du, wie sind die persische Mädchen, die in Türkei leben? Ne? Weißt du nicht, willst du wissen? Was meinst du damit? بهش گفتم ببین تو میدونی که دخترای ایرانی که تو ترکیه زندگی میکنن چه جوریه؟ میگه نه. میگم میخوای بدونی؟
Die sind sehr schön, sehr hübsch. Ja, die können überall dann. میگم اونا خیلی خوشگلن، خیلی خوبن و اینا. گفتم پانیز، گفتم کچلم کردی. خب بریم برای بعدی. نمیتونم اونو بخونم. چقدر از هفته رو به تفریح میگذرونن، میپردازن. 5 روز در هفته کار میکنه. 5 Tage arbeitet du pro Woche, oder? Okay. 5 روز در هفته کار میکنه. وخننده یا شنبه یک شنبه رو تعطیله. Also manchmal oder alle paar Wochen auch samstags, also dann 6 Tage. بعضی وقتا یک شنبه هم کار میکنه. Wie viele Stunden pro Woche machst du Spaß? 40 Stunden. 40? Nein, nicht Arbeit. Oder was Spaß. Ach so, meinst du freizeitmäßig? Genau, freizeitmäßig. Kann man schon sagen, so auf die 20 kommt das bestimmt. تقریبا 20 ساعت در هفته رو به تفریح و اینا میگذرونه. دوستای من باز هر روز بیرونن. آیا آلمانی ها معتقدن با ایرانی ها هم نجات هستن؟ Bist du auch Arien? Aria? Achso, ein Arische Deutsche. Genau. Nee. Bist du nicht? Die Arischen... Denkst du, Iraner sind auch dann gleiche? No. Oder hast du gehört? No, bislang nicht. Also ich glaube, das ist, oder ich kann mir vorstellen, dass es wie in Deutschland ist. Dass auch jeder unterschiedlich ist. Die Arischen sagt man ja, blaue Augen, blonde Haare. Ne? میگه آریایی‌ها میگن آره، آدم میگه که آریایی‌ها مثلا موهای بور و چشای آبی دارن. من نیستم. تو آلمان هم خیلی چیزای مختلفی هست و فکر نمی‌کنم که ایرانی‌ها و آلمانی‌ها مثلا مثل هم باشن، آریایی باشن، یا اصلا آلمانی‌ها هم خیلی مختلفه توشون، فقط اینکه آریایی باشن نیستن. Gut, oder gibt es das bei euch, dass man sagt, das ist, wir sind das alle ist ein richtiger Iraner? Wir sind alle immer. Wir sind beste. Wir sind beste. دوستان من هر روز بیرونن. خب was sind die beste Kinderserien in Deutschland? Ja, was sagt man? Ich weiß, Sonic ist momentan wohl sehr beliebt, weiß ich durch meinen Neffen. Mickey Mouse, Wunderhaus habe ich damals früher mal geguckt. ببخشید بارته، من پرسیده که کیان پرسیده که بهترین سریال بچه‌ها تو آلمان چیه؟ میکی موس؟ Mickey Mouse, Sonic. Sonic? Das ist so das, was mir jetzt gerade spontan einfällt. Mhm. Kian, du weißt besser bestimmt. Okay, spricht man in Deutschland mehrsprachig? Eigentlich nur آیا Deutsch. آدم تو آلمان زبان‌های مختلف صحبت میکنه؟ Eigentlich nur Deutsch, beziehungsweise wenn dann auch Englisch. میگه که نه، تقریبا فقط آلمانی و گاهی اوقات هم انگلیسی. Allerdings kann man dazu sagen, dass Deutsch ja viele Akzente gibt. Sprich, dann redet man nochmal ein bisschen anders Deutsch. میگه توی آلمانی هم لهجه‌های مختلف وجود داره که آدم فکر می‌کنه مثلا یه زبان آلمانی دیگری دارن صحبت می‌کنن. یه جوان آلمانی چند درصد از شغلی که داره راضیه؟ Wie viel Prozent bist du von deiner Arbeit zufrieden? Ich hoffe, es guckt keiner zu. Nee, ich würde schon so 80% sagen. ungefähr میگه تقریبا 80% میتونم با اطمینان بگم که من راضیم. چرا محصولات بوش از چین میاد؟ سوال سختیه، این که وارد کننده نیست. Früher war Bosch eine deutsche Marke. Bosch, ja. Jetzt aber ist die kommen alles aus China. Warum? Ja. musst du die Leute fragen, deren Bosch gehört. میگه راست میگه اون باید از اون آدمایی بپرسیم که بوش مال اوناست یا مثلا تو بوش کار میکنه. نه از من چه میدونم. Wie viel Bäume gibt es in Deutschland? چند تا درخت تو آلمانه؟ viele kann man nicht sagen. در تهران الان ساعت 11:20 شبه. چقدر خوب. این بچه از کجا بدونه آخه؟ بتونه یا بدونه؟ چرا یه بچه افتاده دنبال اردک‌ها صدا اینا رو در آورده؟ اوکی. چه عالی. چیه بایرن ها جدا از آلمان هستن. بایرن ها Bayern, achso, ist das Bayern anders? Nicht in Deutschland? Oder kann man sagen, die sind anders? Die sind nicht genau wie andere? Es wird gesagt, dass Bayern so als ein anderes Land
میگه میشه gesegnet که werden. ما حتی میشه که آدم بگه بایرن یه ایالت تو آلمان، Weil die haben بایرن noch اصلا mal, یه شهر، یه کشور دیگه است. die sprechen nochmal eine andere, oder was heißt eine andere Sprache, aber das Deutsch verstehen viele nicht, was die da sprechen. میگه اونا یه زبان آلمانی صحبت میکنن که اصلا خیلی از آلمانی‌ها حتی متوجه نمیشن، یعنی یه لهجه خاص خودشون رو دارن. که راز بقا دقیقاً شده راز بقا. یه بچه میتونید دنبال این قاضای بدبخت اونا هم سر صدا میکنن، دقیقاً شده و راز بقا. بریم سوال بعدی. کم کم دیگه داره غروب میشه. wie viel Steine gibt es in Deutschland؟ این چه فراگیه؟ چه فراگیه؟ میگه که چقدر سنگ توی آلمان هست. خیلی خیلی. خب دوستان دیگه هوا داره دیگه کم کم تاریک میشه. اگه دیگه سوالاتون هم تموم شده دیگه ما لایو رو دیگه تمومش بکنیم. سوالایی که پرسیدید خیلیشون خوب بود. امیدوارم که این سوالا جوابایی که داده شده مورد پسندتون قرار گرفته بوده باشه. مرسی از اطلاعات خوبتون. ممنونم از شما که بودین. بهترین شهر در آلمان کدومه؟ ولش شتات است بست این دوچلند. Ich würde eventuell sogar Köln sagen. Köln, Berlin, میگه کلن، vielleicht aber auch München. کلن، برلین و مونشن. مکس تو ویدا اون رو لایو کنم. Aber gern. میگم که دوست پرسید که دوست داره بازم لایو بیاد، میگه با کمال میل. بعد ممنون از دوستتون دیزاین دانکشون خوندیه. Ich sage auch بازم Dankeschön. ایشون دوست داره بیاد لایو. بله ایشون دوست داره بازم بیاد لایو. من از شما ممنونم که بودید، وقتتون رو در اختیار ما گذاشتید. این لایو سیو میشه، لطفا لینکشو بفرستید برای دوستاتون هم اونها هم ببینن و چند تا زبونم به زیر نویسش اضافه میکنیم بعدن. خیلی عالی بود، حضور شما هم خیلی عالی بود. حتما تو برنامه‌مون هست که هفته یه لایو رو بذاریم، اما خیلی مهمه که موضوع رو شماها بدید. زیر لایو بنویسید، زیر همین لایو بعداً تو کامنتاش بنویسید چه موضوعی رو دوست دارید، چون علاقه ای ندارم زیاد بیایم بشینیم مثلا اینجا رو من موبایلمو روشن کنم بگم خب الان می‌خوایم لایو بزنیم، بیاد بشینیم یه چیزی حرف بزنیم. یه موضوعی آدم داشته باشه بهتره، قشنگ‌تره، هدفدار باشه اون لایو، به درد آدم بخوره. سلام به فرانکفورتیا، هرسلیش ویلکومن. خوش گذشت، به ما هم خیلی خوش گذشت. خواهش میکنم خانم فاطمه خانم، امیدوارم که در لایو های بعدی هم شما رو ببینیم و اینکه همگی مواظب خودتون باشید. ما تا یه 10 ثانیه دیگه لایومون رو میبندیم. Where is the längste was ist der längste Fluss in Deutschland؟ بلندترین رودخونه دویچلند آلمان کدومه؟ راین؟ Hätte ich jetzt auch als erstes gesagt, aber ich kann es jetzt auch ehrlicherweise nicht sagen. همون فکر من میکنم فکر میکنه راین بزرگترینشونه، طولانی ترینشونه. دیزاین نوchmal dankeschön von dir und gute Nacht. Guten Abend meinte. Wir sagen gute Nacht. Ja, nicht guten immer Abend. gute Nacht. Genau, wir sagen gute Nacht. ما میمونیم تو چت، شما میتونید تو چت بمونید. میخواید من اصلا لپتاپ بچرخونم رو به دریاچه شما چت بکنید برای خودتون؟ گوتن تاخ حد geschrieben گوتن تاخ. گوتن تاخ یعنی روز به خیر. ممنونم. گوتن ناخت، ببخشید گوتن ناخت. گوتن ناخت حد geschrieben. Gute Nacht. از همتون ممنونم که بودید. الان میریم میخوریم، بستنی میخوریم، جاتون خالی. گود پلیر، گاد پلیر نوشته هالو هرسیش ویلکومن گاد پلیر. Wie viele Haarwurzeln hat eine Deutsche auf dem Kopf؟ این چه سوالاییه، اینو اصلا نمیتونم ترجمهش کنم، ولش کن. Wie geht es Ihnen؟ Gut. Immer gut. Wie geht es dir denn؟
Wo warst du? Wir wollten jetzt beenden. Wo warst du denn bis jetzt? می‌خواستیم لایومون رو ببندیم ولی دوست جدید اومد، گفتیم یه به احترامش یه خورده صبر بکنیم. Auch gut, danke. Das ist gut, super. Hallo, Godplayer. Zweimal auf dem Display tippen, dann bekommen wir eine rote Herzchen. Wie viele Brillenträger gibt es in Deutschland? Brauchen wir nicht. Nee. کیان یه سوالایی میپرسه که اصلا هیچ کسی جوابشون نمیدونه. موضوع لایو بعدیتون چیه؟ لایو بعدی رو بذاریم موضوعشو روی بهترین جا برای تعطیلات توی مثلا اروپا میشه گذاشت. Wie viele Menschen gibt es in Deutschland? Nein, um die 85 Millionen sind es mittlerweile. 85 میلیون 85 میلیون نفر تقریبا. از چت جی پی تی بپرس که پانیز نمیشه از چت جی پی تی بپرس کیان. جایزه در مورد چالش نیست. جایزه آها دوستان ما یه ویدیویی رو من بگم اینو یادتون نره، یه ویدیویی رو تا فردا احتمالاً آپلود میکنیم تو کانال که یه چالش جالبیه از نظر خود من که ادیتور برای من این چالش رو طراحی کرده بود. برای اولین بار من این انجام دادم و خیلی عالی بود، خیلی جالب بود برای خود من. شماها هم میتونید تو شرکت کنید و این ویدیو، این چالشه یه جایزه‌ای هم داره که وقتی که این چالش تموم شد، ویدیو تموم شد، کامنت میذارید زیر اون ویدیو و از تاریخ آپلود شدن ویدیو به مدت 20 روز ما ثبت می‌کنیم، بعد یه لایو میذاریم، قرعه کشی می‌کنیم بین کسانی که کامنت گذاشتن. نفر اول تا سومی که تو قرعه کشی لایو برنده بشه اون جایزه ها رو بهشون پرداخت می‌کنیم. جایزه هم توی ویدیو قشنگ مشخصه که چیه. جایزه هاش جریمه هایی که من تو چالش شدم. ویدیوشو گرفتیم، فردا آپلودش می‌کنیم. اون دست ندید حتما. wie viel Menschen gibt es in Deutschland؟ جواب دادیم. خب من باید بگم چی باید بگی؟ بگو. Wie alt kann ein Deutsche werden؟ Das ist unterschiedlich. kann man nicht antworten که یه آلمانی چقدر میتونه عمر کنه. دوستان جایزه 3 میلیون تومانی داریم. جایزه 3 میلیون تومانی برکلا کی داره؟ نه جایزمون اینطوری نیست. بر مبنای اشتباهاتی که من انجام دادم تو اون چالش و جریمه شدم و اون جریمه ها بین 3 نفر که کامنت گذاشتن تقسیم میشه. و اینم بگم که این چالش های ما سریالیه، یعنی قرار نیست فقط همین یه ویدیو باشه. سعی اون رو داریم میکنیم هر هفته یه چالش جدید داشته باشیم و هر چالش هم جایزه های خودش رو داشته باشه و بین اون کسانی که کامنت میذارن این جایزه ها رو ما واقعا پرداخت کنیم و قرعه کشی کنیم. قرعه کشیش هم لایو انجام میدیم که یعنی اصلا هیچ شکی توش نباشه، با برنامه این کار انجام میدیم و تو لایو این قرعه کشی رو انجام میدیم. یعنی من بله یعنی تو. من ممنونم از شما خانم مسیحا. ان شاءالله که شب خوبی همتون داشته باشید. نمیدونم اگر اونجا روز خوبی داشته باشید، اگر هر جا هستید که شب خوبی داشته باشید. مراقب خودتون و بغل دستی هاتون هم باشید. بله اون اپلیکیشن هم یادآوری میکنیم. خانم زهره خانم نمیدونم هستی یا نیستی الان تو چت، ولی ما یادمون نرفته اون اپلیکیشن هم یادآوری میکنیم. مواظب خودتون و بغل دستیتون باشید. شب خوبی بگذرونید. فعلا تا لایو بعدی و ویدیو بعدی خداحافظتون. Willst du nicht? Oh, tschüss. Dann sag das so. Dann sagst du, Ich verstehe noch nicht. Sagst Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. به امید دیدار.